خب بچه‌های عزیز سلام. عرض خسته نباشید دارم خدمت شما و امیدوارم تا الان سال تحصیلی خوبی رو گذرونده باشید. تا به حال با خودتون فکر کردین چطور امکان پذیره که ما میتونیم برخی اوقات سرعت لحظه‌ای برخی از اجسام رو به دست بیاریم یا جریان لحظه‌ای رو توی برخی از ارزم به خدمت شما مدارها به دست میارن یا محاسباتی که برای پرتاب موشک هست به چه صورت به دست میاد و به چه صورت توسط چند نفر میتونه طی زمانی حل بشه که پروژه عملی بشه. بله، همه این مباحث مربوط میشه به مبحثی به نام مشتق. مشتق مبحثی نسبتاً جدید و حدی در ریاضیات هست، به صورتی که ما میگیم اگر یک تابع داشته باشیم که به ازای هر مقدار ورودی یک مقدار خروجی داشته باشه، اگر تابعی دیگر موجود باشه که به ازای هر مقدار ورودی تابعی که الان من گفتم خدمتتون، مثلا تابع اولی رو ما بگیریم f، بر اساس مثلا مقدار ورودی تابع f بگه شیب تابع f تو اون مقدار ورودی چقدره و این تابع رو اگه ما بخوایم رسم کنیم این میشه تابع مشتق تابع f و با f پریم x نمایشش میدن، یا بیشتر اوقات با دی کوچیک بر دی x در f(x) بدین صورت نمایشش میدن. اینجا اگه من داشته باشم، بله، بدین صورت نمایشش میدن که یعنی این f(x) باید دقیقاً کنار دی بالا باشه توی دی صورت، که بدین معنایی که تغییرات مقدار خروجی f وقتی به صفر میل میکند. منظور از میل کردن به صفر اینه که به صفر نزدیک و نزدیکتر بشه اما بهش نرسه، چون اگه بهش برسه طبعا دیگه ما مقدارمون مبهم میشه. الان من به شما توضیح بیشتر میدم متوجه میشید. بعد دی ایکس پایین هم بدین صورت هست، یعنی نسبت به تغییرات ورودی تابع، ورودی یعنی تغییرات x ورودی x2 منهای x1 به صورتی که x2 و x1 به هم خیلی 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 نزدیک بشن و این مقدار اختلافشون به صفر میل کنه مثل بالا. اگر به صفر برسه بدین صورت دمید. الان اینجا رو ببینید، مثلا من فرض کنید میخوام مقدار شیب، الان این سهمی رو در نظر بگیرید، فرض کنید این سهمی، من چقدر وقت دارم؟ بله، این سهمی رو فرض کنید که سهمی چیز هست، این سهمی مکان زمان یک متحرک هست. حالا ما فرض کنید میخوایم ببینیم سرعت یک متحرک چقدر هست توی مثلا ثانیه دوم. برای مثال ما میخوایم اینو متوجه بشیم با توجه به اینکه شما بدونید الان واحد ایگرگ شما بگیرید متر، واحد ایکس هم بگیرید ثانیه، پس دی اف ایکس به دی ایکس چی میشه؟ میشه تغییرات متراژ، تغییرات طول، تغییرات مسافت پیموده شده، تغییرات جاویدگی به تغییرات زمان. خب با توجه به این پس چی میشه؟ واحد میشه متر بر ثانیه. خب پس الان ما چی رو میتونیم به دست بیاریم؟ وقتی شیب رو به دست آوردیم اون شیب چی میشه برای ما؟ میشه سرعت در لحظه در ثانیه دوم یا همون در دومین ثانیه. عرضم به خدمت شما من الان میتونم یک کاری انجام بدم. ببینید الان من دو نقطه دارم، با دو نقطه من میتونم یک خط رو به دست بیارم طبق این معادله. این میشه معادله بالا میشه fx2 منهای fx1 بر x2 منهای x1. این میشه خروجی دوم منهای خروجی اول تقسیم بر ورودی دوم منهای ورودی اول تابع. این میشه اگر دقت کنید همون ax به اضافه b هست. این بشو من الان در این مقال نمیگنجد، به شما نمیگم، یه ذره به دست آوردنش سخته برای توضیح و اینکه این سر جا باشه مقدار ارز از مبدأه. عرضم به خدمت شما الان من میخوام به دست بیارم که اینو من اول خاموش کنم. ببینید من الان میخوام به دست بیارم که هر چقدر چطور میتونم این موماس رو به دست بیارم. این موماس رو نیوتن حدود 500 سال پیش بهش فکر کرده بود و به این رسید که اگر ما دو نقطه رو به دست بیاریم، یعنی دو نقطه روی تابع انتخاب کنیم، یکیش نقطه‌ای باشه که در نظر داریم شیبش رو به دست بیاریم، یکیش هم یه نقطه اونورتر باشه، ما میتونیم متوسط سرعت رو در اون بازه به دست بیاریم که الان متوسط سرعت میشه آی این آx به اضافه b، که اینجا من با c نمایش دادم چون اونجا آ رو قبلا تعریف کرده بودم. میشه 45 صدم. حالا من میرم جلوتر. نیوتن گفت ما اینو نزدیک کنیم. ببینید الان من نزدیک ترش میکنم چه اتفاقی میفته. هر چی دارم نزدیک کنم ببینید c داره به یه مقداری میرسه، یعنی داره کانورج به اصطلاح میشه به یه مقدار خاص، داره میرسه به یک،
اما وقتی بهش میرسه، یعنی تا موقعی که ما میگیم این دیگه یکه، دیگه میزنه undefined، تعریف نشده، یا همون اینجا میزنه undefined یعنی همون تعریف نشده، اما در واقع مبهمه. و ما اگر تابع این تغییرات رو رد کنیم، یعنی تابع این که دلتا x داره کم و کمتر میشه، کمی دی بر حسب h هست، میبینید که هر چی تغییرات x داره کمتر میشه، من چقدر وقت دارم با اجازهتون، بله، تغییرات x هر چقدر کمتر میشه، عرضم به خدمت شما، این چه اتفاقی داره براش میفته؟ داره مقدار به 1 میل میکنه. پس ما میتونیم بگیم شیب خط مماس به نقطه 2 توی این تابع، توی همین سهمی که اینجا داریم آبیه، میشه شیبش میشه 1. و اگر ما بتونیم تابعی به دست بیاریم که این الگو رو به ما بگه، به ازای همه ایکس های ورودی به ما بگه که شیب اون خط مماس به اون نقطه از تابع چی میشه، میشه چی؟ میشه تابع مشتق. بله بچه ها، پس حالا من به عنوان فعالیت و تمرین برای شما یک سوال دارم. شما الان میدونید که این میشه سرعت و میخوام بدونم تابع VT، یعنی همون تابع سرعت، برای این مبحث، برای این مقال به چه صورت در میاد. اگر این تابع باشه به من بگید. اول این الان تابع هست، ببینید دلیل این که این الان تابع خط مماس هست. ببینید الان اگه دقت کنید، اینو من الان جابجا کنم، بله ببینید این نقطه‌ای که اینجا میبینید من قرارش بدم، این تابع خط این خط مماس هست و همون خط مماسی که داره بهش کانورج میکنه. یک نکته دیگه هم هست، من سریع اینو بهتون بگم که از دو طرف هم میتونیم به یک مقدار نزدیک بشیم به سمت نقطه‌ای که میخوایم و مقدار شیب تقریبا ثابت میمونه. البته تو این تابع خاص هست، تو برخی از توابع به این صورت نیست. این و اینکه اگر ما تابع سرعت رو الان رسم کنم، تابع سرعت زمان رو به این صورت در میاد. من این دوتا رو خاموش کنم، اینو خاموش کنم. بله، تابع سرعت زمان این هست. حالا به من بگید، اگر میتونید به من با توجه به توضیحات بگید چرا صفر سرعت ما دقیقاً روی رأس سهمیه؟ این اولین تمرین من هست. دومین تمرین، ما چطور میتونیم نمودار شتاب رو پیدا کنیم، شتاب زمان رو، بر اساس همین نکته‌ای که من به شما گفتم. خب بچه ها، امیدوارم که با توجه به توضیحات من به پاسخ این دو مسئله برسید. خیلی متشکرم، از خسته نباشید دارم. مرسی که به توضیحات بنده گوش کردید و خدا نگهدار.